وقت بخیر دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این بلوز بسیار زیبا رو داشته باشیم که شما میتونید هم به صورت نیم تنه ازش استفاده بکنید، هم میتونید مثل من ادامه بدید و به شکل یک بلوز در بیارید و یا حتی باز میتونید این رو ادامه بدید از این قسمت که فقط با اضافه کردن پایه های بلند در این قسمت میتونید این رو به شکل پیراهن در بیارید و این که فقط کافیه که زیرش رو یک آستر بدید و ازش استفاده بکنید. قبل از اینکه بریم آموزشش رو ببینیم حتما کلید سابسکرایب رو فعال بکنید که من کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم و اینکه این تاپ کاملا بدون درس هست و هیچ جاییش درس نخورده. تنها جایی که درس خورده این قسمت سرشانه هستش که اونم اصلا مشخص نیست. پس بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این تاپ زیبا من دارم از قلاب شماره 3 استفاده میکنم. نخمم نخ یارن آرت سامر دریم هستش که 100 گرم هست و 350 متر. اگر هم همین رنگ رو خواستید کالرش 4302 هستش. بریم با هم ببافیمش. برای بافتش من یه گره میزنم. تعداد زنجیره‌ای رو که باید بزنید باید به اندازه دور سینه باشه. پس من شروع میکنم به زدن 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. حالا میام از اولین زنجیره به این شکل میگیرم و یک پایه بلند. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام از این قسمت یکی شدن به این شکل میگیرم و دوباره میبافم. دوباره 1 2 3 میام این یکی شدن رو میگیرم و پای بلند میبافم. دوباره 1 2 3 میام از این یکی شدن میگیرم و پایه بلند میبافم. یک بار دیگه 1 2 3 تا زنجیره میزنم. از این قسمت یکی شدن میگیرم و میبافم. به این شکل به اندازه دور سینه من زنجیره میزنم. خب من به اندازه دور تا دور سینه بافتم رو انجام دادم. حالا میام به این قسمت به این شکل بس میزنم. حالا میخوام برم داخل مابین پایه بلند و 3 زنجیره. میام اینجا یک بس میزنم. همینجا میام یه تک زنجیره میزنم. برای اینکه 3 زنجیره نزنم میام از این تک زنجیره میرم داخل و پایه بلند رو میبافم. 2 تا پایه بلند باید داخل این پایه بافته بشه. میرم داخل بعدی. دوباره 2 تا پایه بلند. دوباره داخل پایه بعدی 2 تا پایه بلند. دوباره داخل بعدی 2 تا پایه بلند. دوباره داخل بعدی 2 تا پایه بلند. به همین ترتیب تا انتها به همین شکل میبافم. خب ببینید دوستان، من تا انتها بافتم و یعنی 2 تا پایه های بلند رو بافتم. حالا اومدم اتصالم رو زدم. ببینید قسمت جلوی کار رو من اینجوری مشخص میکنم. حالا بعد از اینکه این قسمت رو بافتم کار رو برمیگردونم. یعنی در واقع به این شکل میام این وسط 2 تا پایه به این شکل میگیرم. بستم رو میزنم. یه تک زنجیره و همینجا یک پایه بلند. پس میام ما بین 2 تا پایه بعدی رو هم دوباره همون وسط میبافم. دوباره میام این وسط میام اینجا
و پایه رو میبافم. دوباره میام اینجا. هر رج برمیگردم و بعد کار رو انجام میدم. الان این قسمت رو تا انتها میبافم. خب دوستان، من بافتم رو ادامه دادم. تقریبا 16 سانت من بافتم. باز این بستگی به خودتون داره که ارتفاعی که میخواین بخش سینه‌تون رو بگیره چقدر باشه. برای من 16 سانت. بعد از اینکه بافت این قسمت رو انجام دادید به اون ارتفاعی که دوست داشتید، میاین قسمت جلو و قسمت پشت رو از هم جدا میکنیم. به خاطر اینکه میخوایم حلقه آستین رو بریم بالا، یعنی در واقع آستینمون رو از قسمت پشت و جلو باید جدا بکنیم. من الان 64 تا زنجیره زده بودم. اگر من 64 رو تقسیم بر 2 بکنم، 32 تا از این مدل این قسمت دارم، 32 تا اینجا. پس الان این قسمت رو که من بافت رو انجام دادم، به انتها رسوندم، این ابتدا این قسمت 32 تا میشمرم، یعنی از اینجا به این شکل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 و این وسط میشه 32 تا. اون قسمت هم الان 32 تا داریم. حالا با استفاده از 2 تا مارکر این قسمت رو وسط قرار میدم. از اینجا میشمرم 1 2 3. من این جدا سازی رو انجام میدم. بعد در حین کار بهتون میگم که این برای چیه. 3 تا از این قسمت و حالا 3 تا هم از این قسمت میرم جلو. 1 2 و 3 و مارکر رو میذارم اینجا. این بخش هم به همین صورت. میشمرم. این که همین رو بخش 32 بود. 1 2 3 اینجا و این قسمت هم به همین شکل. 1 2 و 3 مارکر رو میذارم اینجا. به این حالا من که میخوام بافت رو انجام بدم، از اینجا بافت رو انجام میدم و باید چیکار بکنیم؟ یک طرف رو باید صاف بریم بالا، یک طرف رو باید کم کنیم، کاهش داشته باشیم که به صورت کج کار ما انجام بشه. 2 طرف باید به همین شکل باشه. پس من الان اینجا این نخ رو کات میکنم و بهتون نشون میدم که از کجا وصل کنید و چی کار بکنید. ما ابتدا و انتهای کارمون باید 3 تا زنجیره رو داشته باشیم و این قسمت به صورت کج باید بره، این قسمت باید به صورت صاف بره. پس من میبافم، این قسمت رو بهتون نشون میدم، رج جلوی کار رو بهتون میگم باید چی کار بکنید. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، رسیدم به این آخری، به این شکل، بالا سرش یه پایه بلند میبافم. پس قسمت اول و قسمت آخر به این شکل هستش. کار رو حالا از همینجا 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این قسمت ابتدایی صاف میره بالا و اون قسمت جلوی کار رو ما باید کم بکنیم و این قسمت باید به صورت کج بره. پس دوباره این داخل پایه ها رو وسط 2 تا به همین شکل دوباره میبافم. به این حالت ادامه میدم.
خب ببینید من بافت رو ادامه دادم. حالا در قسمت جلوی کار ما باید کم کردن رو از این قسمت داشته باشیم که به این صورت به حالت کج بره بالا. من بافت رو ادامه دادم، رسیدم به این قسمت. برای قسمت آخر میام اینجا پایه اول رو میبافم. ببینید میخوام این رو نبافم. پایه دوم رو میام به صورت نیمه و بعد میام این قسمت روی سومی زنجیره به این شکل میگیرم و بعد یکی میکنم. کار رو برمیگردونم، میام این قسمت اینجا به این شکل یک بست میزنم، همینجا 3 تا زنجیره، میرم روی بعدی، دوباره پایه ها رو میبافم به این شکل. به این حالت شد. پس بافت رو ادامه میدم، باز بهتون نشون میدم. خب ببینید این قسمت رو بافتم، میرسم به این سومی زنجیره، پای بلندم رو میبافم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام همینجا دوباره 2 تا پایه بلند میبافم، میرم رو بعدی 2 تا پایه، رو بعدی 2 تا پایه. به این شکل. ببینید این صاف داره میره بالا. دوباره میبافم. قسمت روی یک کار هستم، پس باید کم کردن رو در قسمت چپ داشته باشم. خب من بافت رو از قسمت جلوی کار ادامه دادم، میرسم به اینجا، دوباره میام اولی رو میبافم، دومی رو به صورت نیمه، این یه دونه رو جا میذارم، میام روی این قسمت پایه رو به این شکل به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره کار رو برمیگردونم، پشت کار هستم، میام این قسمت وسط، دوباره یک بست میزنم، همینجا 3 تا زنجیره، میرم روی بعدی و دوباره شروع میکنم به بافت. دوباره بافت رو ادامه میدم، رسیدم به این قسمت، اینجا صاف باید بره بالا، میام قسمت جلوی کار، اینجا رو صاف میبافم و دوباره اینجا یه دونه کم میشه از قسمت جلوی کار. الان من اگر این رو صاف کنم، ببینید از اینجا داره کم میشه و این قسمت ثابت داره میره بالا. پس من ادامه میدم، به 5 تا رسید، برمیگردم بهتون نشون میدم که باید چیکار کنیم. خب من بافت این قسمت بالا تنه رو ادامه دادم. ببینید این قسمت حالت هلالی شد و این قسمت به صورت صاف داره میاد بالا. این بافت رو من تا کجا ادامه دادم؟ تا از این 2 پایه هایی که حالت 7 هست، 1 2 3 4 تا برای من موند و این 2 طرف هم به صورت دیگه صاف پایه های بلند میرم بالا به صورت تکی. تا کجا ادامه میدم؟ تا قسمت سرشانه. یعنی من دیگه نه کم میکنم نه کاری. این الان قسمت جلوی کار میخوام ببافم، میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام داخل این پایه 2 تا میبافم، داخل بعدی 2 تا میبافم، بعدی 2 تا، بعدی هم دوباره 2 تا و این قسمت رو هم روی فضای 3 زنجیره
اتصال میدم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره بافت رو ادامه میدم. 2 تا پایه بلند، دوباره داخل بعدی، 2 تا پایه بلند، داخل بعدی هم 2 تا پایه بلند. به همین ترتیب فکر کنم 4-5 رج برای من کافی باشه. به همین ترتیب ادامه میدم بدون هیچ گونه کم کردنی. به این شکل دوباره 3 تا زنجیره، کارو برمیگردونم. به همین ترتیب بافت رو یه چند رج ادامه میدم. خب ببینید دوستان، قسمت پشت یا جلو فرقی نمیکنه. میخوایم ببافیم، این قسمت باید اینجا رو صاف بریم بالا، یعنی از قسمت پشت اینجا باید صاف بره و این قسمت باید به صورت هلالی بره. این قسمت باید به صورت هلالی. پس ما این قسمت رو از قسمت جلو کم میکردیم، حالا اینجا باید از قسمت پشت کم کنیم تا مثل قسمت جلو حالا باز یا پشت بشه، فرقی نمیکنه. پس من میام از اینجا این قسمت مارکر میام اینجا نخ رو وارد میکنم، به این شکل در میارم بیرون و یک گره میزنم. میام از همینجا، این پشت کاره، پس نخ رو میدم پشت کار و 3 تا زنجیره میزنم. پس در ابتدای کار 3 تا زنجیره، میام داخل این قسمت و 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره کار رو ادامه میدم و گفتم از قسمت جلو ما باید در قسمت انتهای کار کم کنیم. پس من بافت رو ادامه میدم، به انتهای کار که رسیدم بهتون نشون میدم. خب ببینید من این قسمت رو تا اینجا بافتم. میام دوباره ببینید به این 3 تا که رسیدم، میام روی اولین پایه رو میبافم، دومی رو به صورت نیمه، حالا یه دونه جا میذارم، میام اینجا یک پایه بلند. همین قسمتی بود که مارکر گذاشتم. کار رو برمیگردونم، میام داخل این پایه، دقیقا همون کاری که برای اون قسمت انجام دادم. 3 تا زنجیره، دوباره میام داخل پایه و میبافم. به این شکل. ببینید برای اینکه بازم من به خاطر شما اومدم این قسمت جلوی کار رو مارکر گذاشتم که بدونم دیگه فقط این قسمت رو باید صاف برم، اینجا باید صاف بره بالا. پس از قسمت پشت کار کم کردن رو انجام میدم که این هلالی دقیقاً تعدادی که این قسمت داره کم میشه با این قسمتی که کم شده باید یکسان و یکی با هم بره بالا. پس من بافت رو ادامه میدم و اتصالش رو دیگه انتهای کار بهتون نشون میدم. خب من بافت رو ادامه دادم، این سمت رو هم یه دونه مونده به رج آخر. من حالا این قسمت رو میبافم و به اینجا اتصالش میدم، در حین بافت رج آخر به این قسمت اتصال میدم. حالا شما ممکنه که از این سمت بخواید شروع کنید، باز فرقی نمیکنه. حالا مال من از این سمت شده، از قسمت روی کار هم هستم، یعنی جفت بافت ها قسمت روی بافت هستش. میام به این شکل عمل میکنم. اینجا سه تا زنجیره میزنم، میام
از این 3 تا زنجیره این دونه رو عبورش میدم. حالا بعد این نخ رو پشت کار پنهان میکنم. دوباره میام حالا روی بعدی این وسط باید 2 تا پایه بلند ببافم. پس 2 تا پایه بلندم رو میبافم و از این وسط این 2 تا پایه به این شکل نخ رو عبورش میدم. دوباره میرم داخل بعدی، 2 تا پایه بلند رو میبافم وسط و حالا میام از وسط این قسمت بعدی به این شکل میگیرم و عبورش میدم. دوباره میام روی بعدی، دوباره 2 تا پایه بلند میبافم، 1 و 2. میام اینجا و به این شکل اتصال میدم. ببینید اصلا این قسمت بافت ببینید به چه شکلی میشه، مشخص نمیشه که دوخت انجام شده. دوباره میام روی بعدی، 2 تا پایه بلند رو میبافم و میام از این وسط 2 تا پایه به این شکل میگیرم و میارمش بیرون. دوباره 2 تای بعدی و میام از این قسمت میارمش بیرون. به این شکل. دوباره میام آخری رو روی 3مین زنجیره به این شکل میگیرم، میبافم و بعد از اینجا میارمش بیرون، یه تک زنجیره و نخم رو پاس میکنم و دوخت من به این شکلی و زیبایی میشه. حالا بعدش باید اول من میام این قسمت پایین رو میبافم و بعد میایم این قسمت ها رو تمیزکاریش رو انجام میدیم و این قسمت این نواری هم که باید اینجا بافته بشه رو با هم در انتهای کار میبافیم. حالا من هنوز نخم رو کات نکردم ولی میخوام بهتون بگم که چند رد شد، یعنی چند سانت بافتم. این قسمت اتصال کارم هستش. برای حلقه آستین ارتفاعش 19 سانت شده، یعنی از این قسمتی که ما مارکر رو گذاشتیم و بافتیم و این قسمت رو هم صاف رفتم بالا 19 سانت شده. باز شما بستگی به حلقه آستینتون داره که چقدر ببافیم. برای من 19 سانت کافی هستش. شما شاید بیشتر باشه، شاید این کجی به این مقدار رسیده و اینم بهتون بگم من 2 4 5 تا برای این قسمت نگه داشتم، 4 تا نگه نداشتم. 5 تا چون احساس کردم که این 4 تا بخوام در نظر بگیرم خیلی باریک میشه، کردمش 5 تا. شما اگه به ارتفاع، یعنی به ارتفاعتون نرسیدید ولی به این 5 تا رسیدید، این 5 تا رو صاف ادامه بدید تا هر ارتفاعی که لازم دارید. خب حالا بریم برای قسمت پایین کار. ببینید قشنگ حلقه آستین هم به این شکل گرفت، این قسمت هم به این حالت. حالا چه این قسمت و چه این قسمت فرقی نمیکنه که کدوم قسمت جلوی کار باشه. حالا برای قسمت پایین کار من میام از همینجا این قسمت باید نخ رو وارد کنیم. ببینید نگاه میکنم به قسمت حلقه آستین، میام از همینجا این رو باید بدم پشت کار، میام از اینجا
نخ رو ببینید کاموای اولم تموم شد برای سایز 38-40. میام به این شکل نخ رو وارد میکنم و همینجا یک گره میزنم. نخ رو وارد میکنم، همینجا میام 3 تا زنجیره، 1 2 3 معادل یک پایه بلند و همینجا دوباره میام این نخ رو هم با هم میگیرم. جهت محکم کاری کار 2 3 4 و 5 تا که بافتم یه تک زنجیره میزنم، میرم داخل بعدی. دوباره 5 تا، 1 2 3 4 و 5. دوباره یه تک زنجیره، یه دونه رو جا میذارم، میرم بعدی. 1 2 3 4 و 5. دوباره یه تک زنجیره میزنم، یه خونه رها، میرم بعدی. به این ترتیب تا انتهای بافت من به همین شکل ادامه میدم. به این حالت تا انتها. ببینید این هم الان کلاف دومم. خب ببینید من تا انتها بافتم، این قسمت یه دونه موند، میام یه تک زنجیره میزنم و میام به سومی زنجیره بستم رو میزنم. بافت ما از این به بعد از دو رشت تشکیل میشه. یکی این قسمت هست، یکی هم که الان بهتون میگم. ببینید با اولی کاری ندارم، میام روی دومی پایه هم بس میزنم، کاری ندارم. میام روی سومی بس میزنم، یه تک زنجیره، همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. حالا 1 2 3 4. پس روی پایه وسط که میشه پایه سومی یه پایه کوتاه زدم. 4 تا زنجیره، 2 دور نخ روی قلاب، میام روی سومی به این شکل میگیرم و پایه دوب به صورت نیمه میبافم. اینجا نگه میدارم، 2 دور نخ روی قلاب، میام رو پایه اول به این شکل میگیرم و دونه دونه به این شکل میبافم و در آخر پایه رو به این شکل یکی میکنم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میام دوباره رو پایه وسط، یعنی روی سومی، از 5 تا یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. میام 2 دور نخ روی قلاب، روی پایه آخر از پنجمی، یعنی همون پایه پنجم، پایه دوب به صورت نیمه، دوباره 2 دور نخ روی قلاب، روی پایه اول از گل بعدی به این شکل 2 تا 2 تا و در انتها یکی میکنم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. دوباره میام روی پایه سوم، یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره، 2 دور نخ، میام رو پایه پنجم از همون گل به صورت نیمه پایه دوب، دوباره پایه دوب روی 5 تای پایه اول از گل بعدی به این شکل 2 تا 2 تا و یکی میکنم. به این حالت تا انتها میبافم. دوباره 4 تا زنجیره، بافت رو ادامه میدم. خب من به انتهای رنج رسیدم، میام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم و میام به این قسمت پایه کوتاه بستم رو میزنم. دوباره باید این قسمت رو تکرار بکنیم. پس میام روی زنجیره ها بست میزنم تا برسم
به این بالا سر این قسمت پایه های دوبل. پس به این شکل بست میزنم و میرسم این قسمت. میام اینجا یک بست میزنم. حالا 3 تا زنجیره میزنم. 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. در واقع 3 تا پایه بلند میبافم. همین 5 تا باید باشه. ما تا ابتدای کار من 3 تا میبافم که بعد حین باف در انتهای کار این 2 تا پایه رو میبافم. اتصالم که از اینجا میشه، همینجا پایه کوتاه ایرج من شروع میشه. این قسمت اینجا که پایه کوتاه زدیم. برای همین پس 3 تا ابتدای کار بافته میشه. میام یه تک زنجیره میزنم. دوباره میام این بخش یکی شدن. میام به این شکل. میگیرم و میبافم. 1 2 3 4 و 5. دوباره یه تک زنجیره میزنم. میام همین قسمتی که پایه دوبله یکی شدن داشتیم و 5 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 و 5. دوباره یه تک زنجیره میزنم. میام این قسمت 5 تا پایه بلند رو میبافم. به همین ترتیب تا انتها بافته میشه. خب ببینید من تا انتها به همین شکل بافت رو ادامه دادم. حالا در انتهای کار یه تک زنجیره میزنم. ببینید اینجایی که 3 تا در ابتدای کار بافته بودم، میام همینجا 2 تا پایه بلند دیگه هم اضافه میکنم. و حالا میام به 3مین زنجیره بستم رو میزنم. و همینجا یه تک زنجیره و دوباره همین قسمت یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 2 دورنخ و دوباره تکرار این قسمت. پس وقتی خواستید 5 پایه بلند رو در این رج ببافید، 3 تا اول در انتهای کار 2 تا اضافه میشه و میایم روی این 3مین زنجیره که ما بستمون رو میزنیم، از همین قسمت پایه کوتاهمون رو میبافیم. دوباره میام 4 تا زنجیره، میام این قسمت روی وسطی یک پایه کوتاه و به همین ترتیب ادامه میدم تا 5 تا از این گلای پایه بلند و بعد دیگه این قسمت رو ادامه نمیدم. پس 5 تا از این گلا که تشکیل شد برمیگردم ادامه کار رو بهتون نشون میدم. خب ببینید عزیزان، من به این حالت بافت رو انجام دادم. 1 2 3 4 5 تا از این گلا الان من اینجا تشکیل دادم. من به همین اندازه میخوام و میخوام حالا الان این رو ببافم و دوباره 5 تا از این گل ها ببافم. پس حالا بعد از بافت این 1 2 3 4 5 میام این بافت قسمت روی سینه رو اجرا میکنم. یعنی میام از اینجا میام روی 4مین پایه به این شکل میگیرم، یک بست میزنم، 3 تا زنجیره و میام همینجا دوباره وی رو تشکیل میدم، یعنی 2 تا پایه میبافم. حالا میام روی این تک زنجیره هم 2 تا پایه بلند میبافم. دوباره یک پایه رها، پایه دوم، 2 پایه. دوباره یک پایه رو رها میکنم رو پایه 4م، 2 پایه. دوباره روی تک زنجیره 2 پایه. دوباره
پایه اول رو نمی بافم، میام رو پایه دوم 2 پایه. پایه سوم رو نمی بافم، میام رو پایه چهارم 2 تا. دوباره روی پایه پنجم کاری ندارم، میام رو تک زنجیر. دوباره 2 تا. به همین ترتیب تا انتها به همین شکل بافته میشه. خب من به انتهای کار رسیدم. ببینید کار رو به همین شکل ادامه دادم. میام حالا به دومین پایه این قسمت هم 2 تا می بافم و حالا به سومین زنجیره به این شکل بستم رو میزنم. دوباره کار رو برمیگردونم، میام داخل این پایه یک بست میزنم. برای اینکه قسمت جلوی کار رو گم نکنید من اینجا مارکر گذاشتم. دوباره میام همینجا 1 2 و 3، دوباره همینجا یک پایه بلند. دوباره میرم داخل بعدی و به همین شکل ادامه میدم. دوباره روی بعدی. دقیقاً همین کاری که برای اینجا کردیم. پس این کار رو انجام میدم، یه چند رج میبافم، برمیگردم بهتون میگم که چند رج بافتم، تو کدوم قسمت بافته انجام دادم و بعد برمیگردم. خب ببینید دوستان، من 1 2 3 4 5 رج به این شکل بافتم و الان قسمت جلوی کار هستم. میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. این رج میام یه تک زنجیره روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم. پس 1 پایه، 2 پایه، 3 پایه، 4 پایه، همینجوری روی هر پایه یک پایه. 1 پایه کوتاه به این شکل دور تا دور میبافم. خب من تا انتها به همین شکل ادامه دادم. میام به اولین پایه میگیرم و بست میزنم. همینجا میام 3 تا زنجیره میزنم و 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. یه تک زنجیره میزنم، 1 2 3 تا رو رد میکنم، میام روی چهارمی و دوباره 5 تا پایه بلند. 2 3 4 و 5. ببینید من الان اینجا تعداد پایه های کوتاه من 192 تاست و 192 بر 4 بخش پذیره. پس من اومدم فاصله بین اینها رو 4 تا در نظر گرفتم. دوباره میام اینجا دوباره بافت رو انجام میدم. یه تک زنجیره، 1 2 3 میام روی چهارمی و دوباره مدل رو تکرار میکنم. شما اگر فکر کردید که یه مقداری براتون تنگه میتونید فاصله اینجا رو کمتر بکنید. باز بستگی به شمارش داره و اینکه تقسیم بندتون به چه شکلی باشه. پس به همین ترتیب ادامه میدم. یه دوباره 5 تا از این پایه های بلند تشکیل شد. دوباره برمیگردم کار رو بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان، من بافت رو ادامه دادم. این قسمت رو هم بافتم. 5 تا از این گل ها تشکیل شد. 1 2 3 1 2 3 4 و 5 تا. 5 تا از این گل ها رو من تشکیل دادم. اما اینجا یه اما داره. این قسمتش خیلی برای من کلوش شد. ببینید شما حتی میتونید این رو حالت پیراهن هم ببافید. من این قسمت رو چون میخوام حالت تاب باشه و به حالت تاب بپوشم میام میشکافم. این 5 تا پایه بلند رو یه دونه 5 تا پایه‌ای میبافم، یه دونه 4 تایی. دوباره یه دونه 5 تایی میبافم، یه دونه
4 تایی که یه مقدار حالت جمع شدن داشته باشه. اینطوری گشاد تو تنم وای نسته. شاید شما سلیقه دوست داشته باشید گشاد باشه، اما من اینقدر گشاد رو دوست ندارم. پس چیکار میکنم؟ میام یه دونه 5 تایی، یه دونه 4 تایی، یه دونه اینجا این قسمت، یه دونه 5 تایی، یه دونه اینجا نه، اینجا اوکیه، این قسمت اوکیه. اینجا میام بخوام بافت رو ادامه بدم، یه دونه 5 تایی، یه دونه 4 تایی، یه دونه 5 تایی، یه دونه 4 تا که این مقدار جمع تر بشه کار من. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، شکافتم، دوباره از نو بافتم. ببینید الان من این قسمت 4 تا بافتم، بعدی رو 5 تا، دوباره 4 تا، بعدی رو 5 تا که یه مقدار بافت من جمع تر بشه. حالا بعد از این که ما 5 تا از این گلا رو تشکیل دادیم، بافت رو همینجا دیگه ادامه نمیدم و این بافت رو شروع میکنم. میام همین قسمت روی وسطی پایه، روی از 5 تا روی سومی میام 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. میام از بین این 4 تا میام روی سومی یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 و میام این دفعه 5 تا پایه بلنده میام روی سومی پایه کوتاه میبافم، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 و میام این قسمت روی سومی. به همین ترتیب تا انتهای رج میبافم. خب ببینید من تا انتهای رج بافتم. میام به همین قسمت یک بست باید بزنم. به این شکل یک بستم میزنم این داخل. رج بعد رو از اینجا شروع میکنم. 3 تا زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند، 2 پایه بلند دیگه هم میبافم، میشه 3 تا. یه تک زنجیره میزنم دوباره تو همین فضا، 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، دوباره یه تک زنجیره میزنم میام تو این فضا، 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3. یه تک زنجیره میزنم دوباره 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. دوباره یه تک زنجیره میرم داخل بعدی، 1 2 و 3. یه تک زنجیره دوباره 1 2 و 3. دوباره یه تک زنجیره. به همین ترتیب تا انتها بافت رو ادامه میدم. خب ببینید دوستان من تا انتها به همین شکل بافت رو انجام دادم و نخم رو کات کردم. حالا برای این قسمت اینجا دور تا دور ما باید پای کوتاه بزنیم برای تمیزکاری و همینطور این قسمت حلقه آستین رو. پس من میام از همینجا نخم رو باید وارد کنم به این شکل، یه تک زنجیره و همینجا یک پایه کوتاه میزنم به این شکل. حالا میام اینجا یک پایه کوتاه دیگه، دوباره میام این قسمت یک پایه کوتاه جهت تمیزکاری کارم، میام دوباره این قسمت یک پایه کوتاه، دوباره این وسط یک پایه کوتاه، میام اینجا دوباره یک پایه کوتاه، دوباره این قسمت یک پایه کوتاه، دوباره اینجا یک پایه کوتاه. میرسم این قسمت، میام اینجا
یک پایه کوتاه میام اینجا، یک پایه کوتاه دوباره میام این قسمت، یک پایه کوتاه میام اینجا، یک پایه کوتاه. به همین ترتیب پایه های کوتاه میزنم به این شکل دور تا دور و لبه کارم رو تمیز انجام میدم. این سمت رو هم به همین شکل تمیز کاریش رو انجام میدم